آیا تا به حال چیزی در مورد اثر نورافکن شنیدید؟ همه ما انسان‌ها به طور طبیعی تا حدودی به نظر دیگران نسبت به خودمون حساس هستیم و اهمیت میدیم. ولی وقتی این اهمیت خیلی زیاد بشه تبدیل به پدیده‌ای میشه به نام اثر نورافکن. در اثر نورافکن ما فکر میکنیم که دیگران به ظاهر، لباس و رفتار ما بیش از حد توجه میکنند و این نوع تفکر و دیدگاه ممکنه باعث مشکلات زیادی برای ما بشه. مثلا ممکنه ما ترجیح بدیم که در بعضی از جمع‌ها حاضر نشیم و وقت و منابع مالی زیادی برای ظاهر خودمون صرف کنیم و همچنین این مسئله ممکنه در کارهای عادی و روزانه ما اختلال ایجاد کنه. البته توجه کنیم که برطرف کردن این دیدگاه نیازمند به تمرین و زمان داره. ولی راهکارهای ساده‌ای وجود داره که ما میتونیم روش تمرین کنیم تا رفته رفته این اثر رو در خودمون از بین ببریم. مثلا یکی از راهکارها اینه که هرگاه ما دچار این تفکر شدیم که دیگران ما رو زیاد زیر ذره بین گذاشتن و احساس ناراحتی کردیم و متوجه شدیم که این نوع تفکر ما در عملکرد ما اختلالاتی ایجاد کرده، این رو در نظر بگیریم که دیگران هم مثل ما به اندازه کافی گرفتار و درگیر کارهای خودشون هستن که وقت کافی ندارن که روی مسائل جزئی ما و بقیه افراد صرف کنن. اگر هم متوجه چیزی در ما بشن خیلی زود فراموش میکنن، همونطور که خود ما خیلی چیزها رو در مورد دیگران فراموش میکنیم. اگر هم چیزی در ذهن اونا باقی بمونه تأثیری بر روی زندگی ما نداره. البته یه روش دیگه اینه که وقتی وارد جمعی میشیم برای جلوگیری از ایجاد اثر نورافکن سعی کنیم در گفتگوی جمع شرکت کنیم تا اضطرابمون کم کم نسبت به دیدگاه بقیه کاهش پیدا کنه و با دیگران احساس صمیمیت کنیم.